ما قبتم كي بعتي إن سراخ تليد بعتي لبيع لبيع تليد چهار سانتی متر کمتر نباشه و بیشتر از شش نباشه، یعنی سوراخ این سوراخ داخل پنج سانتی متری از لبه تلیت باشه، داخل پنج سانتی متر یا پنج و نیم، پنج، پنج و نیم، چهار و نیم، یعنی این سوراخ از چهار سانتی متر از لبه این کمتر نباشه. برای اگر این سوراخ در مرور زمان این نخ کشیده میشه، پره میشه، میاد پایین، اگر این تلیت پسوله بعد انسان این عوض بکنه، بعد بدونده، بعد چکار کنه؟ اگر این سوراخ پره شده، این اومده پایین و از جای از محلی که اون نخ سیتید هست تا لبه تلیت فقط دو سانتی متر بیشتر نید، اگر این تلیت پسوله میشه برخواد گفت؟ نمیشه برخواد گفت این تلیت کشره. چرا؟ چون این که ما میگیم که بعدی بیشتر از 6 سانتی متر کمتر از 4 سانتی متر از لبه تلیت نباشه، این در موقع داخل کردن نخ سیتید در اون سوراخ. ولی اگر موقعی که بند سیتید را داخل کردن بستن همین تموم شد، بعد مرور زمان این سوراخ کشیده شد، این پاره شد، اومد نزدیک لبه تلیت، این تلیت کاشره، این میتونه برخواب بگیره. خب سعی کنه که اینا بدوزه و باکه میدوزه بایستی سعی کرد که این دوختن با نخ پشمینه باشه، یعنی نخی باشه که کاملاً با نخ تلیت، با بند تلیت کاملاً مغیرت داشته باشه، چیزی از نوع دیگه باشه. چون اگر این با نخ پشمی باشه، این در این یک تردیدی هست که نباید انسان بیاد این از این نخ بگیره و من بعد این بند باقی بمونه و اینا جزء تلیت بکنه. بنابراین بعدی اینا طوری دوست با نخ معمولی که ما نخ همین نخ معمولی که ما میدوزیم باشه، نخ پنبه‌ای. بله. و اینم یه مدگم هست که اگر تلیت پاره شده باشه، اینم وقتی بهش توجه کرد که بعد وقتا این پسوله، بعد وقتا این مسئله است، این کشر پسوله، یعنی اگر اندازه فقط یک کمی پاره شده باشه، فقط دو سانتی متر، سانتی متر از این طرف، از این طرف تلیت دو فقط دو سانتی متر پاره شده باشه، چیزی نیست، دو سانتی متر، سانتی متر چیزی نیست. چه تا وقتی که این بندازه 6 سانتی متر تقریبا، 6 سانتی متر پاره نشده باشه، این در این مثلا نیست. اگر 6 از 6 بیشتر باشه، این در اینجا مثلا پیش میاد که چی؟ آیا این تلیت مضاف به تلیت یا نه. یک عقیده هست که فقط تلیتی که چهار گوشه باشه موظفه، اگر پنج شیش باشه نه، پتوره. برای این طبق این عقیده اگر این پاره شده باشه بنده 6 سانتی متر به این بالا بالاتر، این تلیت شد تلیت چند گوشه ای؟ چهار گوشه. اینجا هم شد یک گوشه، این هم یک گوشه شد، شش گوشه ای و شش گوشه ای، این در این اختلاف عقیده. برای این بعدی چکار کرد؟ در این صورت وقتی یکی از این بندهای تلیت را باید بازش کرد، کاملا باز کرد، بعد اینا بدوزیم، وقتی دوختیم دوباره مجددا بیاییم اینا بندازیم. چون چرا؟ برای اینکه اگر اینا همطور بدوزیم بدون اینکه این تلیت، این بند تلیت اینجا خارج بکنیم، این بند تلیت را باز بکنیم از این خارج، اگر این بند تلیت را باز نکنیم، خارج نکنیم، همطور تلیت جاش باشه، ما بعد اینا بدوزیم، این میشه تاثیر برمیناتو. یعنی چی؟ یعنی اینکه در طرف فرمیدم اصول هم سیتید، اصول هم، یعنی بعد انسان با دست خودش این سیتید را ببنده. اگر موردی پیش اومد که این تلیت طوری شد خود به خود این بند بسته شد، این پسوله. من چه مثلا، یعنی چی؟ یعنی مثلا انسان بیاد
این بند سیتیت را ببنده، وقتی این بس این داخل به طریقی داخل این سراخ بکنه. این درسته؟ درست نیست. چرا؟ چون این وقتی موقعی که این بند سیت روی ترید هست، اون موقع بعد انسان با دست خودش اینا ببنده و نه اینکه خود به خود باشه، نه اینکه خود به خود این بیاد و این بند جدید بسته بشه به تلید. حالا همطور اینجا هم اگه طبق عقیده ای اگر این پاره شده باشه، این تلید پسوله، این از موظف به چار موظف به جدید نید. حالا چه کار کردیم؟ ما اینا دوختیم بعد شد چقدر؟ چار گوشه شد و این بدون اینکه ما این سیتیت را ببندیم، این سیتیت میده که خود به خود بسته شد به ترید. چرا؟ چون وقتی که این پاره شده بود، این پاسول بود، این پاتور بود، اصلا معاف بود، این معذف به سیتیت نبود. وقتی این سیتیت که اینجا هست، هیچه، اصلا هیچ حساب نمیشه. وقتی اینو دوختیم، چی شد؟ معذف شد به سیتیت. این سیتیت چکار؟ چی شد این سیتیت؟ خود به خود بسته شد به تلید. پس این پسوله. پر بعد چکار کرد؟ بعد این اول در بیاریم، بعد بدوزیم که در اول بدوختیم، ما این را بزنیم به تلید. این رایش اینه. تذکر و خدا.